زاید از آن در که یکی چون تو درآید. روی زیبای تو دیدن در دولت بگشاید. صبر بسیار بباید پدر پیر فلک را، تا دگر مادر گیتی چو تو فرزند بزاید. این ظرافت که تو داری همه دلها بفریبی، این لطافت که تو داری همه غمها بزداید. چشم عاشق نتوان بود که معشوق نبیند، موی بلبل نتوان بست که بر گل نسراید. شکر با همه شیرینی اگر لب بگشایی، پیش نطق شکرینت چون انگشت بخاید. گر مرا هیچ نباشد نه به دنیا نه به عقبی، چون تو دارم همه دارم دگرم هیچ نباید. وصال است و غمت رو به زوال است. به عشاق بگویید ره وصل بپویید، که چارم محض آن چاره ما، که عالم همین مجنون رخش در طلبش نعره زنانند و به دف رقص کنانند و به دل خوف و رجا از کرم ساقی ما سرد شده. درد و ز شوق قدمش سر روان است و چنین است و چنان است. دو قرار دو جهان است، دو سپاهی ز غلامان به رهش جامه دریدند، دو دل از خویش بریدند و به معشوق رسیدند. و همین مشغله ماست که از عشق بمیریم و جز او یار نگیریم. با همه خلق نمودم خم ابرو که تو داری، ماه نو هر که ببیند به همه کس بنماید. دل به سختی بنهادم پس از آن دل به تو دادم. آن که از دوست تحمل نکند عهد نپاید. گر حلال است که خون همه عالم تو بریزی، آن که روی از همه عالم به تو آورد نشاید. چشم عاشق نتوان دوخت که معشوق نبیند، پای بلبل نتوان بست که بر گل نسراید. هر که دل آرام دید از دلش آرام رفت، باز نیابد خلاص. هر که در این دام رفت یاد تو میرفت و ما عاشق و بیدل شدیم. پرده برانداختی کار به اتمام رفت. مهنه نماید به روز چیست
که در خانه تاب سر نروید به بام؟ کیست که بر بام رفت گر به همه عمر خویش با تو برارم دمی؟ حاصل عمران دم است باقی ایام رفت. دل و دینم به فدای قد و بالای نگاری که همی بنده نواز است و حقیقت نه مجاز است. چه بگویم که چون این قصه دراز است، جهانی به درش خرق نیاز است. نماز است جواز است به دلم سوز و گداز است. من امان ریز خور خان کریمش که به کس کار ندارم، به جز آن یار ندارم، به کسی کار ندارم. ثمنی غیر دلم بر سر بازار ندارم. من نالای ناقابل نالان چه کنم با همه درماندگی و دوری و شرمندگی و بندگی و بی ثمری پیش همان شه که کریم است و رحیم است و همان یار قدیم است. جهانگیر جهاندار و به دلبر و دلدار و وفادار و هوادار و به این سرور و سردار و کس و کار و به دل یار و جهانی به کرمهاش بده کار. و چه می شد دل غم دیده من را بشود باز خریدار.